سلام بچه ها، خوش اومدید توی یه ویدیو جدید. میگم که من الان چند تا ویدیو جدید گذاشتم. خودتونم میدونید زیاد نت میبره. الان وقت چیه؟ وقت کالافه. خب دیگه من حرفی نمیزنم چون کالاف خودش صدا داره. منم صدای ویدیو خودم کردم دارم بر شما میخونم. با کالاف خاصی نشه. حتما بگید چه کار کنم که این اتفاق نیفته تو کامنت ها. به خاطر این نیست کامنت بگیرم، فقط بگین. فقط من دوستم از من بیشتر ساب داره، لطفا ساب کنید. بگم شب میام خوابتون نمیتونم که خب دیگه این اسکینر رو فقط آرزومه. من اگر فولشد این اسکینر داشتم دیگه از خدا هیچی نمیخواستم. از خدا میگفتم این اکانت من بده به نیازمندان بفروشن، اونا هم پول رو بدن، بعد من دوباره نیازمند کمک کنم، بعد اونا دوباره پولدار بشن، به من پول 10 برابرش برسه. به این چیزی که الان گفتم میشه پول قافلگیری. برای من داره میتونم از این ویدیو زنده بذارم، یعنی شاید نه از اون راز زنده نه، یعنی زنده. البته من چرا دارم میگم وقتی شما میفهمید؟ نمیدونم کامنت چرا نمیذارید باهاتون صحبت کنم. اون بازی که گفتم چرا نمیذارید؟ البته نذارید دیگه. چرا؟ چون که من چیکار کردم؟ اونو پاک کردم. من یه عالم چیزی پست کردم رسیدی که خواهرم میخواستم من خودم اگه کار بکنم حالا از اینکه کارم بازی میکنم
کانرک برو رو برو Enemy UAV spotted. شارژ گوشی من 6%. ها Advised, hostile sentry gun spotted. Enemy XS-1 Goliath incoming. Enemy XS-1 Goliath is landing. Enemy XS-1 Goliath is landing. چی شد تو فوری نمون به خدا پینگم پایم بود نتونستم